با درود به شنوندگان عزیز رادیو کردانه، جنبش اجتماعی آزادی خواهی در قاره آفریقا و خاورمیانه هر روز گسترده تر می شود و مردم کشورهای دیگر به این جنبش اجتماعی می پیوندند. در حرکتهای اخیر حرکت مردم مصر، مصری که در دهه 1960 مرکز جهان عرب و ناصریسم و پان عربیسم بر کشورهای منطقه و خاورمیانه بود، امروز با گذشت بیش از 5 دهه دیگر نقش آفرینی استراتژیک اصلی خود را در خاورمیانه از دست داده است. آیا این حرکت می تواند باز هم نقش مصر ناصریس را در جغرافیای خاورمیانه پررنگ کند؟ در رابطه با این سوال و سوالات دیگر سراغ یکی از سیاستمدارانی رفته ایم که خود در بطن این جریانات تاریخی بوده است. نامی آشنا برای همه، کاک عبدالله مهتدی، سیاستمداری که تلاش کرده است که در جریان وقایع تاریخی و اجتماعی خاورمیانه باشد. کاک عبدالله، درود بر شما و با تشکر که دعوت ما را برای مصاحبه پذیرفتید. خیلی ممنون، متشکرم از شما آقای اسکندری و برایتون آرزو موفقیت آرزو میکنم. کاک عبدالله، چه عاملی باعث شده که در کشورهای مانند تونس، مصر که در دنیای غرب اونها را کشتی ثبات مینامیدن، طوفان توده های فقیر در اون کشورها جاری شده، حکومت بن علی سرنگون، حکومت مبارک در حال سقوط و حکومت علی عبدالله صالح هم در لبه پرتگاه است؟ ببینید، همونطور که بسیاری از تحلیلگران و کارشناسان مسائل خاورمیانه و شمال آمریکا گفتند و همونطور که در صحبتهای خود مردم معترض و تظاهر کننده هم بارها عنوان شده، مشکل اصلی و معضلات اصلی که این جنبش ها برای اعتراض به اونها و برای یافتن پاسخی جهت اونها برپا شدند، عبارت است از دولت های مستبد دیکتاتوری، فساد گسترده و فقر و فاصله فاحش طبقاتی بوده. یعنی هم آزادی خواهی و دموکراسی خواهی و هم عدالت اجتماعی هم در مصر و هم در تونس به نظر من دو تم اصلی بودند که این جنبش ها برگرد اونها میچرخیدند. آقای معتدی، چه تفاوتی بین این تحولات اجتماعی با انقلاب اسلامی در سال 57 وجود داره؟ یک دنیا اختلاف وجود داره. ببینید، قبل از هر چیزی جنبش و انقلاب 1357 ایران، گرچه از همون ابتدا اون چیزی نبود که به نام انقلاب اسلامی خوانده شد، بلکه یک جنبش آزادی خواهانه و مردمی بود، اما از مقطعی به بعد کاملا تحت هژمونی و کنترل روحانیت و اسلامگرایی سیاسی به رهبری آقای خمینی درآمد. در اونجا رهنمودها و فرمانها و الهامها از منابر مساجد بیرون می آمد. امروزه نسل جوان این رو از تکنولوژی جدید ارتباطات، از اینترنت و از فیسبوک، شما این رهنمودها رو میبینید بیرون میاد. مصر و تونس نسل جوانی که خیلی وقت هم تحصیل کرده است و مدرنه و امروزیه، اینها تأثیرگذار اصلی هستند. پیام ها هم متفاوت بود. از یک مقطعی به بعد شعار حکومت اسلامی و شعارهای اسلامی در ایران فراگیر شد و کنترل کامل رو به عهده گرفت و صداهای دیگر رو خفه کرد در درون خودش، در حالی که صدای، یعنی میخوام بگم صدایی که از این انقلابهای مصر و تونس بلند میشه در محتوا صداهای آزادی خواهانه است. اصلا در واقع به نظر من
خصیصه مهم این، یعنی چیزی که ما میتونیم بخونیم از درون این جنبش ها به نظر من این هست که گفتمان دموکراسی خواهی با وجود تأخیر طولانی نهایتا سرانجام به خاورمیانه هم رسیده. یعنی من فکر میکنم این انقلاب ها نشون دادند، این جنبش های تونس و مصر رو منظورمه، نشون دادند که دوران هژمونی و کنترل اسلام سیاسی بر جنبش های اعتراضی به پایان رسیده. توجه بکنید، من عرض نمی کنم که دوران اسلام سیاسی به پایان رسیده، اما دوران سلطه بلا منازع اسلام سیاسی بر جنبش های اعتراضی به نظر میاد در خاورمیانه و کشورهای عربی داره به پایان میرسه. به این معنی، به این معنی من میخوام بگم که سابق شما با یک دوراهی، این جوامع با یک دوراهی مواجه بودن، با یک نوع به قول خارجی یا دیکوتومی، یعنی یا شما میبایستی تمکین بکنید به حکومتهای استبدادی اکثرا فاسد و که حقوق مردم رو مراعات نمی کنن و معمولا هم از طرف غرب و امریکا مورد حمایتن، و وگرنه در غیر این صورت راه باز می شد برای حرکت های اسلامی بنیادگرایی که اتفاقا بدتر از بد هم می شدن و جامعه رو به قهقرا برمی گردوندن. الان ما دیگه این دوراهی رو نداریم. به نظر می رسه دموکراسی خواهی به گفتمان بزرگی در این کشورها تبدیل شده. من این رو مشخصه مهم می دونم. آقای معتدی، رژیم ایران در روزهای اخیر به خصوص رهبر جمهوری اسلامی ایران آیت الله خامنه ای تلاش کرده که تحولات اخیر رو به نفع خودشون و به نفع اون دیدگاه اسلامگرایانه ای که خودشون دارن مصادره کنن، ولی نظر شما در رابطه با اسلامگرایانی که الان در مصر هستن چه تفاوتهایی بین اونها و حکومت آیت الله ها و حکومت جمهوری اسلامی وجود داره؟ ببینید، اگر حتی از زبان خودشون بشنویم، به دنبال تبلیغات طبق معمول دروغینی که جمهوری اسلامی و سران جمهوری اسلامی در مورد اسلامی بودن جنبش ها و انقلاب های تونس و مصر اعلام کردن، بیان کردن، اگر زبان خود تونسی ها و مصری ها و اسلام گرایان اونجا بشنویم، آقای قنوشی که رهبر نهضت اسلامی تونس اعلام کرد که اون نه خمینیه و نه بن لادن، و اگه قراره که اونو به کسی تشبیه بکنن بیشتر به آقای اردوغان ترکیه شباهت داره. همچنین در مقابل صحبت‌های آقای خامنه‌ای در نماز جمعه گذشته، بلا فاصله با فاصله زمانی بسیار کوتاهی، اخوان المسلمین مصر اعلام کرد که انقلاب مصر اسلامی نیست، مردمی است، متعلق به هم است. خب این حقیقتی رو نشون میده. ممکنه شما بگید اخوان المسلمین در ده ها سال اخیر این آموزش رو در درون خودشون داشتن که تا شرایط آماده نیست کاملا اینها اهداف خودشون رو کاملا رو نکنن و هم نوایی بکنن با جنبش های مردمی. بله، این بخشی از حقیقت هست، ولی خود همین نشون میده جنبش کاملا در ید اینا نیست، در کنترل اینا نیست، و در نتیجه به نظر من این تکذیب بزرگی است برای تبلیغاتی که جمهوری اسلامی داره عنوان میکنه. آقای معتدی، مبارزات مردم تونس و مصر تا این لحظه چه تفاوت ها و چه شباهت هایی با هم دارن؟ آخه این دو جامعه به طور کلی اگرچه عرب زبانند و عمدتا مسلمان نشینند، معهازا به نظر من سابقه اینها کاملا متفاوته. از موقع استقلالش و بر سر کار آمدن آقای حبیب بورقیبه به عنوان قهرمان استقلال تونس، به طور کلی سیاست تونس یک سیاست اعتدالی و غربگرا بوده. یعنی نه
در دوره آقای بورقیبه، نه اون دیکتاتوری های بسیار خشن و تند و تیز خاورمیانه ای رو داشتیم، نه اون شعارهای بسیار تند و تیز عربی رو. و اتفاقا ما شاهد یک دوره حتی اصلاحات در مورد حقوق زنان و پاره مسائل مربوط به آزادی های سیاسی، به خصوص آزادی های فردی بودیم. نقش این دو کشور هم متفاوت هست. مصر کشوری است فوق العاده مؤثر در دنیای عرب و در همه خاورمیانه، و توجهتون رو به این جلب میکنم که خود اخوان المسلمین زادگاهش مصر بود، در 1928 توسط حسن البنا تأسیس شد، ولیکن از فراتر از مرزهای مصر رفت و امروز ما میبینیم که اخوان المسلمین به شکلهای مختلفی حتی در ترکیه حکومت فعلی رو، حزب عدالت و توسعه رو الهام گرفته و منبعث از افکار اخوان المسلمین میدونن. بنابراین دامنه نفوذ اسلام اخوان المسلمینی هم که زادگاهش مصر بود خیلی فراتر رفته. بعد مصر عبدالناصر رو داشته که در 1952 فکر میکنم سر کار آمدن با جنبش افسران آزاد، و عبدالناصر به عنوان واکنشی در مقابل شکست اعراب در جنگ 1948 و به عنوان یک نوع احیای غرور عرب بر سر کار آمد و به خیلی زود هم به عنوان رهبر وحدت عربی و ناسیونالیزم عربی عرض اندام کرد و برای مدتی حتی با سوریه جمهوری متحده عرب رو درست کردن. میخوام بگم که بعدن البته این سیاست تغییر کرد و خود عبدالناصر با عربستان سعودی آشتی کرد و در واقع میتونم بگم خیلی بیشتر تونست هم نظر دولت ها رو و هم توده های عرب رو به طرف خودش جلب بکنه. بعدن در دوره سادات در 1973 جنگ اکتبر برپا شد که تونستن با شکست دادن اسرائیل و شکستن خط بارلو غرور ملی مصری ها و عرب ها رو هم دوباره به دست بیارن که جریحه دار شده بود. و بعدم که انور سادات به نظر من صلح عاقلانه ای کرد و سرزمین های سینا رو پس گرفت. در دوره حسنی مبارک یک دوره ما بسیار شدید استبدادی رو داشتیم، یک غربگرایی زیادی رو داشتیم و در مقابل کوبیدن و زدن جریان های اسلامی. میخوام بگم چه اسلام اخوان المسلمین، چه ناصریزم و عربگرایی و وحدت عربی دوره ناصر و چه ثباتگرایی دوره آقای مبارک به هر نحوی در دنیای عرب مؤثر بودند. بنابراین امروزه گمان نباید داشت که این گفتمان دموکراسی خواهی در مصر باز هم از چارچوب مرزهای مصر فراتر خواهد رفت کما اینکه رفته، و شکست و پیروزی این دموکراسی خواهی نهایتا پیروز خواهد شد، ولی در این مقطع به نظر من بستگی به شکست و پیروزیش در خود مصر داره. مصر کشور بسیار با اهمیتیه، بسیار پر جمعیت هست و اگر اشتباه نکنم به تنهایی نزدیک به یک سوم جمعیت دنیای عرب رو داره. بنابراین فوق العاده سرنوشت رویدادهای سیاسی در مصر به هر نحوی باشه بسیار تأثیر گذارتر از تونس خواهد. آقای معتدی، در رابطه با بن علی رهبر سرنگون شده تونس، کشورهای اروپایی و آمریکا تا زمانی که بن علی فرار نکرده بود به سعودی از وی حمایت میکردن و یا اگرم حمایت نمیکردن سکوت کرده بودند. ولی در رابطه با مبارک و دولت مبارک شرایط سیاسی به یک شیوه دیگری است. دولت آمریکا، اوباما خودش و خیلی از کشورهای اروپایی از دولت مبارک خواستن که هرچه سریعتر و به صورت فوری فوتی بیاد کنار بکشه قدرت و قدرت رو به یک نیروی بده که بتونه انتخابات آزادی رو در کشور برگزار کنه. علت این دو مسئله شما میتونید
میدونی از لحاظ سیاسی چیه و چه استراتژیکی پشت این قضیه از نظر کشورهای اروپایی و دولت آمریکا وجود داره؟ خب فقط میشه به تحلیل و حدس طبعا متوسل شد در اینجا، ولی نظر من اینه وقتی این جنبش در تونس اتفاق افتاد هنوز به نظر من جهان به طور کلی و از جمله دنیای غرب و دولت‌های غربی و آمریکا نمی‌دونستند که چه دامنه بزرگی میتونه به خودش بگیره و بنابراین چه فرصت‌ها یا چالش‌هایی میتونه برای همه منطقه و برای از جمله دنیای غرب داشته باشه. ولی با شروع این حرکت در مصر اونا به نظر من میتونم بگم خیلی سریع واکنش نشون دادن و گذشته از فشارهای پشت پرده‌ای که به خود آقای مبارک آوردن اونطوری که گزارشانشون میدن برای اینکه به اصلاحات شروع بکنه، به انتخابات آزاد تن در بده، ولی در سطح علنی هم خیلی سریع تصمیم گرفتن که فاصله بگیرن از آقای مبارک به عنوان رئیس جمهور و به نظر من در اینجا این عامل تأثیر داشت که فکر میکردند که اگر اولا فکر میکردن دیگه به اصطلاح موج تاریخی، موج اجتماعی که بلند شده این موج تاریخ سازه دیگه، یک موج تاریخ سازی بلند شده که ایستادن در مقابلش غیر ممکنه و این پدیده است که خود آقای مبارک هم بهش پی برد. دوم این که اونها خیلی در مورد حقوق بشر و دموکراسی صحبت کردند و در بارها گفتن که اشتباه بوده که اونها دموکراسی رو ببخشید ثبات رو به قیمت نادیده گرفتن دموکراسی مورد تایید قرار دادن. بنابراین اگر این بار واکنش مثبت نشون نمیدادن نسبت به این جنبش دموکراسی خواهی، به نظر من کلن موقعیت آمریکا و غرب در مصر فردا بسیار موقعیت بد و نامناسبی میشد و فکر میکردن اگر برداشت اونها این بود و هنوز هست که هر چه زودتر شخص آقای مبارک کنارگیری کنه و اصلاحات سیاسی رو شروع بشه در مصر، امکان این که جامعه بیش از حد به نفع اخوان المسلمین و نیروهای تندرو اسلامگرا رادیکالیزه بشه و پولاریزه بشه کمتره و بنابراین این اصلاحات با زودتر شروع بشه. هر چقدر دیرتر شروع بشه و یا ارتش بیاد و مثلا می آمد و سرکوب می کرد، به نظر من جامعه دچار گسیختگی می شد که در نهایت طبعا به نفع جامعه مصر نبود ولی به نفع دنیای غرب هم نبود. به این دلایل من فکر می کنم آمریکا و غرب خواستن که خیلی سریع خودشون رو با تحولات وفق بدن، نشون بدن که اونها با جنبش های دموکراسی خواهی در منطقه میخوان هم پیمان بشن و عهدی که اونها با این حکومت های مستقر وابسته به غرب بستند اونقدر نیست. این به نظر من این عوامل تاثیر داشته توشون. میبینیم که در مورد تونس گرچه پشتیبانی نکردن از بن علی، ولی اون سرعت و اون شفافیت رو در دفاع از جنبش مردم نداشتند، گرچه اونجا هم خشونت ها رو محکوم کردند. آقای معتدی، در این جنبش های اجتماعی تا چه حد معضلات اجتماعی مردم مانند فقر، افزایش جمعیت جوانان، افزایش بیکاری جوانان، عدم وجود روند دموکراسی واقعی در کشورشون نقش و کاتالیزور این مبارزه اجتماعی در این دو کشور و کشورهایی که در حال پیوستن به این جنبش اجتماعی هستند بوده؟ آقای اسکندری، دقیقا همین مسائل که شما اشاره کردید بوده. من هم گفتم به نظر من در هر دو کشور اگر از زبان خودشون بشنویم، از زبان همه تحلیلگرایی که حضور داشتن و اطلاع داشتن بشنویم، مسئله بیکاری، فقر، مسئله فساد گسترده دولت به خصوص در
سطوح بالا مسئله استبداد و انسداد سیاسی، فقدان آزادی های اساسی برای مردم. به نظر من اگر اینها رو جمع کنیم، به نظر من دو محور یا دو تم میشه این اعتراضات مردم پیدا کرد، یکی دموکراسی و دموکراسی است و دیگری عدالت اجتماعی. آقای معتدی، آیا فکر میکنید سقوط مبارک، سقوط حسنی مبارک، تأثیر مثبت و چشمگیری در منطقه، بخصوص در منطقه خاورمیانه و کشور خودمون ایران داره؟ بله، به نظر من بیگمان داره. ببینید، آقای مبارک از همین الان در واقع کنار رفتند، برای اینکه از یک طرف کسان دیگری رو در مصادر امور گذاشتند که اگرچه این کسان از شخصیت‌های خود همین نظام هستند، معهازا شخص خودشون تا درجه‌ای کنارگیری کردند و گفتند که از ماه سپتامبر آینده هم نخواهند موند و در انتخابات شرکت نخواهند کرد. این مقدار از امتیاز دادن البته یعنی همینقدر نخواهد موند و امتیازهای دیگری هم به احتمال قوی در راه خواهد بود و سرانجام ما اگر نه به شکل کاملش مثل اروپا یا کشورهای بسیار پیشرفته، ولی به نظر من دیگه بازگشت مصر به دوره استبداد و به دوره حکومت‌های خودرأی و اتوکراتیک به نظر من ممکن نیست. این پدیده خودشو کاملا در خواستهای مردم نشون داد، ولی توجه بکنید که مردم خواهان گسیختگی کامل هم نشدن در کشورشون و نقش ارتش مصر به نظر من بسیار زیرکانه و عاقلانه عمل کرد در این کشور و رو در رو قرار نگرفت با مردم معترض و تظاهر کننده، برخلاف سپاه پاسداران که به قتل و کشتن و دستگیری و سرکوب بیرحمانه مردم خودش پرداخت. ارتش مصر فاصله ای رو حفظ کرد از شخص آقای مبارک و از طرف کسانی که به اسم طرفدار اون به معترضین حمله می کردن و حتی تا حدودی امنیت تظاهر کنندگان معترض رو تأمین کرد و به این ترتیب به نظر من اجازه داد که نهادها و مؤسساتی از قبیل ارتش بتونن خودشونو برای دوره بعد هم نگه دارن. همونطور که گفتم، مصر در دنیای عرب و در خاورمیانه فوق العاده مؤثره و شکستن یا آب شدن یخهای استبداد در مصر بیگمان بر تمام کشورهای خاورمیانه و حتی بر ایران هم مؤثر خواهد بود. قبلا در جنبش سبز ما دیدیم در اون دوره جنبش دموکراسی خواهی در ایران تونست بر تأثیری ولو الان بگیم غیر مستقیم بر مصر و تونس و همه کشورها بگذاره. به نظر من از این به بعد بایستی منتظر تأثیر گذاری جنبش دموکراسی خواهی مصر بر ایران و سایر کشورها باشیم. آقای معتدی، خیلی از روشنفکرانی همانند شما که سقوط شاه و روی کار آمدن خمینی را تجربه کردن، این نگرانی رو دارن که در میان آشفتگی و تلاطم موجود که در دولت‌های عربی و بخصوص در مصر و منطقه رخ داده، سقوط این حکومت‌ها باعث بشه که خلأ به وجود بیاد و در این خلأ اسلامگرایان مخالف دولت‌های دیکتاتوری عربی روی کار بیان. آیا مردم منطقه و مردم این کشورهای عربی این مسئله و این مشکلی که دارن، یا این مشکل و این مسئله‌ای که روشنفکران خیلی غیر عرب دارن، این واقعی این مشکل یا واقعی نیست؟ را این مشکل واقعیه و برای مدت 2-3 دهه حداقل میتونم بگم تمام صحنه سیاسی این کشورها رو اشغال کرده. همونطور که گفتم، یک نوع دوراهی در مقابل این کشورها وجود داشت
و اون هم این که یا رژیم های دیکتاتوری که ثبات و تأمین می کنند ولی به قیمت سرکوب مردم، درشون نه دموکراسی هست و نه عدالت اجتماعی هست، و یا اینکه اگر این رژیم ها برن، اگر ثبات این منطقه و یا هر کدوم از این کشورها به هم بخوره، ما چاره ای جز این که، یعنی آلترناتیو دیگری نیست و جز اسلام سیاسی، و اون هم معمولا در شکل بسیار خشن و تندش. و بنابراین این بنبستی بود، نوع انسداد سیاسی در این جوامع بود. به نظر من حوادث هم ایران به یه نحوی و هم امسال در هفته های اخیر تونس و مصر نشون داد که توسعه اجتماعی و سیاسی بطئی در این جوامع، در عمق این جوامع به جایی رسیده و زد بیرون، نشون داد که این دوراهی دیگه معتبر نیست. از این به بعد ما گفتمان دموکراسی خواهی یکی از آلترناتیوهای کاملا معتبر و جدی و نیرومنده، ولی هنوز به نظر من اسلامگرایی چه در شکل اخوان المسلمین یا در هر کشوری ممکنه متفاوت باشه وجود داره. بنابراین گذار به یک دموکراسی واقعا حقیقی و سکولار و مبتنی بر حقوق بشر و دور شدن این جوامع از این نظام‌های توتالیتر، اعم از این که توتالیتر دینی باشه یا استبداد نظامی و غیره باشه، گذار از این جوامع البته گذار ساده‌ای نیست و ما در درون خود این جنبش‌های اعتراضی شاهد رقابت‌ها و کشمکش‌های عقیدتی، سیاسی، مبارزاتی بین نیروهای مختلف خواهیم بود. دموکراسی خواهی در مصر ضمن اینکه امروز متحد با حرکت‌های اسلامی در اونجا، ولی نباید فراموش کنه که تجربه ایران رو نباید فراموش کنه. اون توهماتی که در انقلاب ایران نسبت به روحانیت و نسبت به اسلامگرایی بنیادگرا و تندرو و خشن سیاسی وجود داشت و متاسفانه اجازه داد که قدرت رو اینا قبضه بکنن، هژمونی به دست بیارن، اگر این سناریو اگر در مصر یا هر جای دیگری تکرار بشه، به نظر من این جوامع رو برای ده ها سال به قهقرا میبره، همونطور که ایران رو برد. و بنابراین بایستی کاملا هوشیارانه عمل کرد. اون چه من خواستم بگم اینه، الان دموکراسی خواهی و گفتمان شانس این رو دارند که به یک مقابله جدی در درون جنبش اعتراضی با حرکت‌های اسلامگرای بنیادگرا بپردازند و شانس این که اکثریت مردم رو به طرف خودشون جلب کنند دارند. این رو دیگه فعالیت اونها و تلاش‌های اونها و نهایتاً صندوق‌های رأی امیدوارم نشون بده، نه ترورها و انفجارهای انتحاری و این نوع عملیات. بنابراین این خواستم کوتاه سخن، این که این نگرانی بسیار واقعیه، ولی پاسخش به نظر من این نیست که حالا که اینطوره ما در چیزیست که به نظر من کاملا شانس دیگه داره شانس پیدا میکنه. آقای معتدی، در جنبش سبز ملت ایران سپاه و نیروهای بسیج نقش بزرگی در سرکوب جنبش داشتند. چرا ارتش مصر که یک ارتشی 100% وابسته به سیستم حکومتی بوده تا این لحظه، در حرکتها و در مبارزات اجتماعی مردم مصر و در این دو روز بزرگ بیطرف مونده؟ تفاوت این دو ارگان نظامی، سپاه پاسداران در ایران و بسیج و ارتش مصر چیه؟ ببینید، تفاوت زیادی بین اینا هست. سپاه پاسداران که اسمش رو خودشه، سپاه پاسداران انقلاب اسلامیه، به خود خودشون یک نیروی مسلح ارزشیه، یعنی این یک نیروی از لحاظ ایدئولوژیک، اولا یک نیروی ایدئولوژیکه که کاملا از ایدئولوژی حاکم
دفاع میکنه و طبعا خود این ایدئولوژی حاکم یکی از ابزارهای سرکوبه. این ایدئولوژی حاکم در ایران اینطوری نیست که فقط از کتاب آسمانی ناشی شده و گویا الهام از اون گرفته، خیر، بیش از هر چیزی این ایدئولوژی در خدمت یک اولیگارشی بسیار کوچکی از کسانی هست که تمام منافذ اقتصادی و سیاسی و اجتماعی و فرهنگی جامعه رو بستن و همه چیز رو کنترل کردن. بنابراین اولا این نیرو ایدئولوژیکه و ثانیا خودش با توجه به اینکه در واقع شاید کارفرمای اصلی در ایران باشه، با توجه به این موضوع که سپاه پاسداران هم گویا حافظ ارزش‌های جمهوری اسلامی و ایدئولوژیش رو حفظ میکنه، در خیابان مردم رو سرکوب میکنه، مردم رو میگیره و برای خودش زندان داره، بازداشتگاه داره، بازجو داره، در کنار وزارت اطلاعات تازه یک نهاد موازی اطلاعات اسم اطلاعات سپاه پاسداران هم ایجاد کرده، از طرف دیگه فرودگاه امام خمینی رو در اختیار داره، اسکله های آزاد داره، واردات میکنه. یعنی میخوام بگم از واردات تا صنعت تا پیمانکاری ساختمانی تا سرکوب مردم تا ایدئولوژی، این یک نیروی مسلح تمامیت خواه به معنی دقیق این کلمه، یعنی همه جامعه رو، حتی زندگی شخصی افراد رو، زندگی خصوصی و خانوادگی افراد رو تحت کنترل داره. این نیرو بنابراین هم از این نیرو جز این به نظر من نمیشد و نمیشه انتظار دیگری رو داشت. حالا در درونش ریزش های صورت بگیره بحث دیگری است، ولی بنیادش بر این اساس گذاشته شده. بنیاد ارتش مصر اینطوری نیست. این ارتش بله یکی از مؤسسات و نهادهای بزرگ حکومت مصر و تأثیرگذار بوده و احتمالا هم خواهد موند، اما تونسته به عنوان یک ارتش حرفه‌ای فاصله خودش رو حفظ بکنه و یک نیروی ایدئولوژیک هم نیست و ما اینجا میبینیم